مادری با چشمای خیس از اشک نشسته بود جلوی دوربین و با گریه و ناراحتی از مفقود شدن دخترش صحبت میکرد. این مادر با وحشت به رسانه‌ها التماس میکنه که نمیدونم دخترم کجاست، نمیدونم چی سرش اومده و احساس میکنم دارم دیوونه میشم. خواهش میکنم دخترمو بهم برگردونید. جاشلین اسمیت یک دختر بچه کوچیک و شیرین بود که توی تمام ویدیوها در حال خندیدن کنار خانواده‌اش بود و یک زندگی نرمال رو داشت سپری میکرد. اما جاشلین یک روز گم میشه. هیچ نشونه ای ازش نبود و هیچ کس نمیدونست سر این بچه چی اومده تا اینکه یه روز من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار رو هم بزنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید. امروز میخوایم بریم به آفریقای جنوبی. از این مادر به شدت آشفته حرف زدیم که دخترش مفقود شده بود و حالا تمام امیدش رسانه‌ها و مردم بودن. مادری که توی سوشال میدیا به مردم التماس میکرد که تا دیر نشده کمکش کنن تا دختر کوچیکش رو بتونه پیدا کنه و به خونه برگردونه. اما ما توی چه تاریخی هستیم؟ 19 فوریه سال 2024 کابوس این خانواده شروع شد. این تاریخ روزی بود که گم شدن جاشلین اسمیت 6 ساله گزارش شد. بعضی‌ها جاسلین صداش میکنن، بعضی ها هم جاشلین. من تا انتها همون جاشلین خطابش میکنم چون چیزی بود که خانواده‌اش هم میگفتن. اما بریم به منطقه‌ای که جاشلین با خانواده‌اش زندگی میکرد. یک منطقه‌ای بود به اسم سالدانا بی. این منطقه خیلی کوچیک بود و اصلا جای آدمای پولدار نبود. ما از یه شهر مرتب و مدرن صحبت نمیکنیم. از جایی حرف میزنیم که محله ها و خونه های ساده داره. خیلی از خیابوناش هنوز خاکیه. امکانات داخل شهر محدوده و آدم‌ها معمولاً همدیگر رو خوب میشناسن. یک شهر ساحلی بندریه، از اون جاهایی که ظاهرش خیلی میتونه قشنگ باشه چون خب نزدیک دریاست، ولی زندگی برای همه مردم داخل اونجا قشنگ و راحت نیست. اقتصاد شهر خیلی به بندر، ماهیگیری، صنعت و کارهای مربوط به دریا وابسته است، اما درآمد مردم اونقدر بالا نیست. خانواده جاشلین توی یک شک زندگی میکردن از این کلبه‌های چوبی. اسم مادر جاشلین کلی اسمیت بود که با دوست پسرش جکم بوتا آپالیس زندگی میکرد و اون روزی که جاشلین مفقود میشه مادرش کلی جاشلین رو با دوست پسرش توی خونه تنها گذاشته بود و خودش رفته بود سر کار. کلی یه جا به عنوان نیروی کمکی خونه کار میکرد. دختر کوچیکترش رو هم با خودش برده بود و گذاشته بود توی مهد کودکی که همون نزدیکیای محل کارش بود. مثل هر روز دیگه میره خونه یک مشتری رو تمیز کنه، اما آخر شیفت کاریش وقتی برمیگرده خونه میبینه که کلبه کوچیکشون خالیه و خب خیلی شاک میشه. نه خبری از دوست پسرش بود و نه دختر کوچیکش. از خونه میزنه بیرون، کل منطقه رو میگرده، از همسایه‌ها کمک میخواد و بعد از یک عالمه گشتن هیچ خبری از جاشلین و دوست پسرش جکن نبود. در نهایت با کمک همسایه‌اش میرن پیش پلیس و گزارش مفقودی میدن. کلی به پلیس میگه وقتی از خونه زدم بیرون همه چیز مثل یک روز عادی بود. جاشلین با دوست پسرم داشت بازی میکرد مثل هر روز دیگه‌ای. هیچ چیزی اون روز عجیب نبود، هیچ چیز غیر عادی نبود. خب من هم متوجه هیچ چیز عجیبی نشدم و با خیال راحت رفتم سر کار. تا اینکه وقتی اومدم خونه دیدم کلبه خالیه، خبری از این 2 نفر نیست. کلی گشتم پیداشون نکردم و خب الان اومدم پیش شما. When I left the home, it was the same as every day. They like to go and play. They like to be around just in our area. Just like there wasn't something different about that day. It was the same as every day. So I didn't notice something different. I didn't notice that this was something wrong. It's just when the nighttime came and I noticed that my daughter is not coming home, that I started searching for her. Around about 2:10 I called the police. ما بیشتر از این نمیدونیم که توی اداره پلیس چه اتفاقی افتاد و کلی چه حرفهای دیگه‌ای به پلیس زد یا پلیس چه سوالهایی از کلی پرسید. اما میدونیم تو همین خط زمانی تقریبا چند ساعت بعد جکن برگشت به کلبه، اما جکن تنها بود و جاشلین همراهش نبود و به پلیس و کلی میگه که من از جاشلین خبر ندارم و جاشلین با من نبوده. جکن هم نمیدونست که جاشلین کجا رفته. آخرین بار جاشلین با یه تیشرت آبی روشن و شلوارک لی دیده شده بود و روی دست چپش هم یک ماه گرفتگی داشت. خب با این مشخصات جستجو برای پیدا کردن جاشلین از روز بعد شروع شد.
اما از همون ابتدا شک و تردیدها رفت سمت کلی و دوست پسرش جکن. نه به خاطر اینکه این دو نفر نزدیکترین آدم‌ها توی زندگی جاشلین بودن، بلکه این دو نفر جزو مصرف کننده های دائم مواد مخدر در واقع شیشه بودن و خب توی کیس هایی که یک کودکی گم میشه و آدم‌های اطرافش سرپرست‌هاش به اعتیاد درگیرن و پای مواد مخدر وسطه، افراد تبدیل میشن به یک مظنون. یه چیز دیگه هم خیلی عجیب بود. با اینکه یک جستجوی گسترده خیلی زود شروع شد و سگای پلیس، هلیکوپترها، قایق‌های نجات و داوطلب‌ها همه مشغول به گشتن دنبال این دختر بودن، همه داشتن دنبال یک دختر بچه 6 ساله میگشتن، اما کلی و جکن توی جستجوها شرکت نمی‌کردن. خیلی از محلی‌ها به این جستجو جوین شدن، توی سوشال میدیا شروع کردن اخبار رو پخش کردن و گفتن که یک دانش آموز کلاس اولیه 6 ساله با این مشخصات، با این اسم، با این عکس غیبش زده. اما مادر و دوست پسر مادرش توی جستجوها شرکت نمی‌کردن و خب شرکت نکردن در این جستجو برای پیدا کردن دختر خودت بدون شک اونقدر میتونه عجیب باشه که کارآگاه‌ها مستقیم رفتن سراغ کلی و جکن. از قرار معلوم این زوج توی همون کلبه کوچیکشون بودن. در حالی که یکی از کارآگاه‌ها داشت ازشون بازجویی می‌کرد، چند تا K9 یونیتس یا همون سگای آموزش دیده پلیس داشتن داخل کلبه و اطراف کلبه رو میگشتن، همه جا رو بو می‌کردن که شاید بتونن چیزی پیدا کنن و اتفاقاً یه چیز نگران کننده هم پیدا می‌کنن. K9 یونیتس یه ملافه و روبالشی خونی پیدا می‌کنن. نه کلی و نه جکن وقتی در مورد جاشلین ازشون سوال پرسیده میشد هیچ احساس واقعی از خودشون نشون نمیدادن و خب این هم یک مورد عجیب دیگه برای کارآگاه‌ها بود. کارآگاه‌ها نمیتونستن بفهمن یک مادر چرا به جستجو برای پیدا کردن دختر خودش ملحق نمیشه، در حالی که تمام مدت داره گریه میکنه و به رسانه‌ها التماس میکنه که دخترم رو پیدا کنید و از مردم کمک میخواد. از اون طرف وقتی راجع به اون ملافه و روبالشی خونی ازشون سوال پرسیدن، همونی که توی خونهشون پیدا شده بود، جکن و کلن هیچ توضیح خاصی نداشتن بدن و میگن که نمیدونیم این اصلا چیه، واقعا هیچ ایده‌ای نداریم، ما اینو توی این خونه نذاشتیم. اما خب خونه شماست، چطوری میشه یک نفر غریبه بیاد و یک ملافه و روبالشی خونی توی خونتون بذاره و بره؟ روزها میگذره و هنوز هیچ اثری از جاشلین پیدا نشده، تا اینکه شهرداری یک جایزه تقریبا $1000 برای پیدا کردن جاشلین در نظر میگیره، برای اینکه هر کس هر گونه اطلاعاتی داره بیاد بده و این $1000 رو بگیره. $1000 مبلغ کمیه توی دور زمانه الان و واقعا ناچیزه، اما توی اون منطقه $1000 اونقدری ارزش داشت و اینقدری زیاد بود مبلغش که یک نفر بیاد و اگر اطلاعاتی داره بده. پلیس، ساکنهای محلی و حتی نیروی دریایی آفریقای جنوبی هم به این جستجوها برای پیدا کردن جاشلین پیوستن، اما باز هم کلی توی تمام این جستجوها خونه بود، توی هیچ کدوم از این سرچ ها شرکت نکرد تا موقعی که یک مقام محلی وارد ماجرا میشه. این آقا از مقامات محلی شروع میکنه با کلی حرف زدن، قدم زدن، سعی میکنه بهش آرامش بده، ازش حمایت کنه، اما در عین حال دنبال جواب هم بود. چند روز میگذره و ساکنهای محلی کاملا از رفتارهای کلی خسته شده بودن. محلی ها خیلی واضح کلی و دوست پسرش رو متهم میکردن که شماها توی گم شدن جاشلین دست داشتید و وضعیت انقدر بدجور میشه که پلیس مجبور شد دخالت کنه، به خاطر اینکه یک جمعیت خیلی عصبانی اومده بودن جلوی خونه این دو نفر، داشتن داد و بیداد میکردن، دعوا میخواست را بیفته و هدفشون این بود که خودشون دست به کارشن و انقدر کلی و جکن رو کتک بزنن تا شاید اونا به کار یا چیزی اعتراف کنن. اما خب پلیس میاد و جلوی این درگیری رو میگیره. از اون طرف برای اینکه عصبانیت محلی‌ها کم شه، پلیس مجدد جکن رو میبره برای بازجویی و صحبت. جکن باز هم میگه من اون روز خونه نبودم، نمیدونم چه اتفاقی برای جاشلین افتاده، حس بدی دارم که این بچه گم شده، بله احساس مسئولیت میکنم چون بالاخره من هم تو زندگی این بچه بودم، اما هیچ ایده‌ای ندارم که جاشلین کجا رفته یا چه اتفاقی براش افتاده. آخرین باری که من جاشلین رو دیدم داشت با دوستاش بازی میکرد و خب من از خونه زدم بیرون. بعدش که برگشتم دیدم جاشلین نیست و همه دارن دنبالش میگردن. اما اینجا راجع به اون کلمه مسئولیت پذیری یک مشکلی وجود داره. یه ذره حرفا با هم جور در نمیاد. طبق گفته کلی جاشلین رو سپرده بود به دوست پسرش جکن، اما جکن با این حرف مخالف بود و میگفت نه، مسئولیت جاشلین با من نبود. درسته که من خودم شخصا احساس مسئولیت میکنم و ناراحتم به خاطر اینکه خب یک شخص بزرگسالم و یک کودک تو زندگی من گم شده، اما اینطوری نبود که کلی
کلی دخترش رو به من سپرده باشه و رفته باشه از خونه بیرون. مسئولیت بچه‌های کلی همیشه با خودش بود. خب این حرف خیلی عجیبه. مگه میشه شما دوست پسر یک نفر باشی، اونم نه یک دوست پسر مثلا چند روزه یا چند هفته‌ای، رابطه طولانی مدتی با هم داشتید، کاملا دارید با هم توی یک خونه زندگی میکنید، اما شما میگی که من مسئول بچه‌های تو نیستم؟ چنین چیزی امکان نداره. ولی از اون طرف کلی هم یک نوع مظنون بود، هم به خاطر مصرف شیشه، هم به خاطر رفتارش بعد از گم شدن دخترش، اینکه توی سرچ ها شرکت نمی‌کرد و اصلا نگرانی نشون نمیداد. در واقع نگرانیش فقط زمانی بود که دوربین میومد جلوش یا رسانه ها می‌خواستن باهاش صحبت کنن. خب همه اینها اون رو تبدیل به یک مظنون اصلی می‌کرد. اون آقایی هم که از مقامات اومده بود و رفته بود با کلی صحبت کرده بود، میگه که بعد از حرف زدن و ملاقات با کلی اون شب نتونستم بخوابم. اون آقا میگه من میدونستم که با یک ساسپکت روبرو شدم ولی نمیتونستم ثابتش کنم. میگه حتی توی مراسم دعایی که توی کلیسا برای پیدا کردن جاشلین برگزار کرده بودیم، کلی مدام تلاش میکرد که خودشو قایم کنه و رفتارش مثل کسی بود که قصد داره فرار کنه. نظرات اینجوری از طرف اون آقا که جزو یک مقام بانفوذ توی دولت بود باعث شد که مردم هم افکارشون بیشتر به هم بریزه، به قولی افکار عمومی بیشتر تحت تاثیر قرار بگیره. روز 27 فوریه این آقا توی فیسبوک یک لایو میذاره. توی این لایو میگه من $100,000 میدم، مژدگانی میدم برای هر اطلاعاتی که بتونه به پیدا شدن جاشلین کمک کنه. اتفاقا کلی هم توی این لایو حضور داشت و اونجا ادعا کرد که 7 روز پاکه و شیشه مصرف نکرده. ولی خب اون آقا مطمئن بود که کلی داره درباره اعتیادش دروغ میگه و کسی که اینجوری راجع به اعتیادش دروغ میگه خیلی امکانش هست که راجع به بقیه چیزها هم دروغ سرهم کرده باشه. دلیلم داشت برای اینکه میگفت کلی احتمالاً داره راجع به ترک مواد دروغ میگه. میگه که ترک کردن شیشه اصلاً چیز راحتی نیست و خب درستم میگه. شیشه جزو مواد مخدرهاییه که واقعاً ترک کردنش سخته. اگر فقط 7 روز از ترک کردن مصرف این زن گذشته باشه، نباید توی لایو انقدر عادی رفتار کنه. باید علائم ترک داشته باشه، علائم ترک از خودش نشون بده، ولی نشون نمیده. پس به احتمال زیاد شیشه رو ترک نکرده، فقط داره دروغ میگه. اما بزرگترین بمب خبری بین این همه اتهام از طرف نزدیکترین آدم‌ها به کلی بود، از جمله خواهر خودش دنیلز هم توی یه دونه از این لایف های فیسبوک حضور پیدا میکنه و میاد یک افشاگری بزرگ انجام میده. خیلی روک و راست به همه میگه که کلی یه بار به من گفته بود که میخواد بچه خودش رو بفروشه. دنیلز میگه که 26 فوریه حدود ساعت 12:55 ظهر من حسابی کلافه شده بودم از اینکه چرا هیچ خبری از جاشلین نیست و طاقتم تموم شد و به کلی زنگ زدم. با عصبانیت ازش پرسیدم که جاشلین کجاست؟ چرا هیچ خبری ازش نیست؟ چرا توی سرچ ها و جستجوها شرکت نمی‌کنی؟ کلی هم بهش جواب میده جاشلین همینجاست، تو همین منطقه است، نگرانش نباش. بعد به خواهرش میگه که من میخوام اون یکی بچه‌مم بفروشم. اما خب میدونی شهر انقدر به خاطر نبود جاشلین به هم ریخته و شلوغ شده که فعلا دست از این کار کشیدم. آیا ممکنه کلی فقط های بوده باشه و این حرف ها رو زده؟ ما خیلی از آدم ها رو دیدیم که متاسفانه درگیر مصرف مواد مخدر هستن، های هم میشن، اما این حرف ها رو راجع به بچه‌هاشون نمیزنن. اما اگر حرفاش واقعا راست باشه چی؟ این نشون میده کلی یه سری اطلاعاتی داره که هیچ وقت با هیچ کسی شیر نکرده، نه با پلیس، نه با مردم، نه با رسانه ها. خواهرش توی همین لایف توضیح میده که چطوری روزهای اولی که جاشلین گم شده بود وقتی با خواهرش کلی صحبت میکرد خیلی پریشون بود، خیلی داغون بود، گریه میکرد، اما چند روز بعد وقتی که مجدد به خواهرش کلی زنگ میزد خیلی شاد و خوشحال بود و انگار نه انگار که دختر 6 سالش گم شده. میگه حتی توی یک تماس دیگه کلی تازه از صحبت کردن با اون آقا برگشته بود، همون آقایی که از یک مقام دولتی بود و اصلا این لایف ها رو گذاشته. میگه به کلی زنگ زدم، کلی خیلی خوشحال بود، میگه که اون آقا کلی لباس و لوازم برای بچه‌های دیگه هم خریده و این خیلی برای من عجیب بود که دختر 6 ساله تو گم شده، تو چرا الان انقدر توی تماس تلفنی خوشحالی؟ و کلی بهش میگه که خب دارم میگم دیگه به خاطر اینکه اون آقا لباس برای بچهای من خریده. اما دنیلز میگه وقتی من بیشتر و بیشتر به کلی فشار آوردم و هی راجع به جاشلین داشتم ازش سوال میپرسیدم و سوال پیچش میکردم به قولی، اون اصلا راجع به جاشلین حرف نمیزد و باز دوباره راجع به لباس ها حرف میزد. و خب اینم خیلی عجیبه، دختر شما گم شده و شما داری برای چند تا تیکه لباس سوق میکنی و فقط راجع به اونا صحبت میکنی. بعد از این لایو جنجالی توی فیسبوک
پای شاهدهای دیگه هم اومد وسط. افرادی که چیزهای بیشتری برای تعریف کردن راجع به کلی داشتن. مثلا یک مبلغ مذهبی گفت که چند ماه قبل از گم شدن جاشلین داشته با کلی صحبت میکرده توی آگوست 2023، یعنی حدوداً 6 ماه قبل از گم شدن بچه. کلی شروع کرده بود باش درد و دل کردن و خیلی رک به این آقا گفته بود که قصد داره همه بچه‌هاشو بفروشه. چند وقت بعد دوباره به این آقا گفته بود که شهرمون قراره به زودی شبیه یکی از صحنه‌های فیلم‌های هالیوودی بشه. مردم قراره همه دنبال بچه‌های من بگردن، بچه‌هایی که دیگه اینجا نیستن، چون من قراره بفرستمشون به یه جای خیلی دور. آیا واقعا این حرف‌ها از سمت کلی درسته؟ چون ببینید ما هیچ متن یا صدای ضبط شده‌ای نداریم و اینا همه فقط نقل قوله. اما از اون طرف چطور ممکنه یک نفر همچین شوخی بکنه؟ میدونی منظورم چیه؟ با این دیدگاه که اوکی کلی داشته شوخی میکرده با این آقا، چطور ممکنه یک همچین شوخی بکنه؟ چرا اصلا باید چنین فکری تو سر یه نفر بیاد، یک نفری که مادر سرپرسته؟ anyways ما داریم چی رو میبینیم توی این کیس؟ مادر و پدر اصلی این بچه اصلا نگرانش نیستن و واقعا دوستش ندارن، اما دست کم بین این همه بیمهری و بیمحبتی یک دوست خانوادگی داشت این بچه به اسم ناتاشا و ناتاشا خیلی تلاش داشت که بتونه پروسه اداپشن رو برای جاشلین انجام بده و اون رو اداپت کنه به عنوان بچه خودش. دلیلش هم چیزایی بود که ناتاشا دیده بود تو زندگی جاشلین خیلی نادرسته. ناتاشا معتقد بود که بی‌توجهی شدید داره میشه به این بچه، شرایط زندگیش افتضاحه و خب البته مصرف مواد کلی هم جزوش بود. ناتاشا اصلا دوست نداشت که جاشلین کنار مادری که درگیر به اعتیاد زندگی کنه. برای همین جاشلین خیلی وقتا پیش ناتاشا میموند، به خصوص آخر هفته ها و تعطیلات. حتی دیسمبر سال قبل تمام تایم تعطیلات پیش ناتاشا بود. ناتاشا حتی انقدر به جاشلین نزدیک بود که پیشنهاد داده بود اسم جاشلین رو توی بیمه خودش اضافه کنن تا آینده بچه تضمین باشه، ولی خب این کار هیچ وقت اتفاق نیفتاد، چون هر دو تا والد اصلی جاشلین یعنی کلی و پدر خونی جاشلین که اسمش خوزه بود حاضر نشدن رضایت بدن. صحبت از خوزه شد. خوزه توی جستجوها کمک کرد و حتی گفتش که نه من بچه‌مو رها نکرده بودم، من فقط برای 1-2 ماه از اون منطقه دور بودم. اما واقعیت اینه که زندگی روزمره جاشلین فقط با مادر و دوست پسر مادرش میگذشت و خوزه رسما هیچ نقش پررنگی توی زندگی جاشلین نداشت. معلوم نیست چرا مادر و پدر اصلی جاشلین چنین پیشنهاد خوبی که مربوط به آینده بچه‌شون بود و مربوط به بیمه بود رو رد کردن و حتی معلوم نیست چرا پای مددکارای اجتماعی هیچ وقت به زندگی این بچه باز نشد. بچه‌ای که داشت توی فقر با خانواده‌اش زندگی می‌کرد، خانواده‌ای که درگیر مواد مخدرن و obviously باید مددکارهای اجتماعی بیان و این موضوع رو بررسی کنن. ولی خب وقتی ناتاشا خبر گم شدن جاشلین رو شنید خیلی داغون شد. ناتاشا میگه همون شبی که جاشلین گم شد کلی خیلی دیر وقت اومد در خونش رو زد، با یه حالت نگران و گیجی و منگی گفتش که جاشلین گم شده و از من عکس‌های جاشلین رو خواست و این خیلی برای من عجیب بود که مادر این بچه خودش از بچه خودش عکس نداره و از منی که همسایه‌شون هستم عکس بچه‌ش رو میخواد. اما ناتاشا یک حرف دیگه هم به رسانه‌ها و مردم میزنه. میگه که من چند بار کلی رو دیدم که اوایل توی جستجوها شرکت میکرد، ولی خب بعد از این مدت دیگه شرکت نکرد. اینو میخوام در نظر داشته باشید، چه راجع به این کیس چه راجع به حالا کیس‌های بعدی. همیشه وقتی افراد برای جستجوی عزیز گم شدهشون شرکت نمی‌کنن به این معنا نیست که 100% مظنونن. گاهی اوقات آدم‌ها توان فیزیکی این رو ندارن که برن و توی سرچ‌ها شرکت کنن. گاهی اوقات از نظر روانی نمیتونن این موضوع رو هندل کنن، چون به هر حال یک عزیزی رو از دست دادن و آلردی نسبت به بقیه آدم‌ها که دارن اخبار رو از بیرون میشنون و ناراحت شدن حالشون بدتره و تحت فشار بیشتری هستن. بعضی وقتا آدم‌ها اینجوریان که من واقعا انرژی این رو ندارم که خودم برم و دنبال عزیز گم شدم بگردم. این موضوع همیشه به این معنا نیست که پس طرف یک کاسه زیر نیم کاسه‌شه، پس یک کاری کرده، پس دست داشته تو مفقودی اون شخص. اما گاهی هم میتونه به خاطر حس عذاب وجدان باشه. حالا چه عذاب وجدان از این که مثلا من از بچه خودم خوب مراقبت نکردم، یا عذاب وجدان این که من توی گم شدن بچه‌م دست داشتم. به هر حال با وجود تمام حرفایی که راجع به کلی و جکن داشت بین مردم میپیچید، وضعیت این دو نفر اصلا خوب نبود و خیلی آدم‌ها به این دو نفر مشکوک بودن. اما تنها چیزی که خیلی به نفعشون شد و یه جورایی ازشون دفاع کرد این بود که هر دوتاشون تست دروغ سنج دادن و توی اون تست هم قبول شدن.
درسته که این زوج تست دروغ سنج رو قبول شدن، ولی مردم بازم قانع نشده بودن. حتی یکی از مقامات میاد و یک حرفی میزنه، به مردم میگه ببینید بذارید خیالتون رو راحت کنم. اگر این دو نفر موقع انجام تست های بوده باشن و مواد مصرف کرده باشن، شدیداً روی نتیجه تست تاثیر میذاره، چون که ضربان قلب، نبض و همه اینا به هم میریزه. پلیس قبل از اینکه تست دروغ سنج از این دو نفر بگیره، باید تست مواد میگرفت و اگر های نبودن بعد تست دروغ سنج میگرفت. پس نباید به این تست به عنوان یک مدرک معتبر نگاه کنیم و یک مدرک معتبر در نظر گرفته بشه. اما با وجود حرف‌هایی که این آقا داشت توی جمع میزد، یه سریام به خود این آقا شک کردن که آیا تو خودت واقعا آدم صاف و صادقی هستی؟ چون ببینید مشخص شد که قبلا گفته بوده میخواد یک بنیاد خیریه برای جاشلین را بندازه و حقوقی هم که از دولت میگیره رو بده به همون خیریه. اما بعد از چند وقت معلوم شد که اصلا همچین بنیادی راه ننداخته، اصلا همچین بنیادی وجود خارجی نداره و مردم هم موچشو گرفتن، بهش گیر دادن که چرا زیر حرفت زدی، چرا به حرفات عمل نکردی. راه انداختن یک بنیاد غیر انتفاعی کلا 2 ماه بیشتر وقت نمیبره. الان چند ماه گذشته و تو هیچ کاری نکردی. ولی خب اون آقا جوابی نداشت بده. پس الان شرایط جوری شده که متاسفانه هر کس میخواد با اسم مفقود شدن جاشلین از این شرایط سوء استفاده کنه و یک نفعی ببره. هر کس میخواد بیاد اسم جاشلین رو بیاره وسط، خودشو بکشه بالا و مطرح کنه. این در حالیه که هنوز این بچه 6 ساله پیدا نشده. این در حالیه که هیچ کس نمیدونه این بچه اصلا زنده است یا نه. برسیم به 2 مارچ. وزیر پلیس آفریقای جنوبی شخصا میاد به اون شهر تا یک مقدار اون جامعه وحشت زده رو آروم کنه و بهشون دلگرمی و دلداری بده. قول داد که جستجو برای جاشلین رو بیشتر کنه و اتفاقا پای حرفش هم وایساد و مجدد جستجوهای گسترده تری رو آغاز کرد. و بعد از چند روز توی یک دشت، بازم همون حوالی خونه جاشلین، تیم جستجو یک چاقو، لباسهای خونی و یک ملافه پیدا کردن. اینا رو میبرن برای تست، اما پلیس بعد از چند روز تایید میکنه که DNA هایی که پیدا کردن روی این چاقو و لباس ها و ملافه به هیچ عنوان با جاشلین مچ نیست. تو همین خط زمانی خوزه، پدر خونی جاشلین، از یک شهر دیگه اومد تا توی پیدا کردن دخترش کمک کنه و توی این جستجوها شرکت کنه. خوزه به رسانه ها میگه که اصلا نمیدونم جاشلین چجوری غیبش زده. من مدتی پیشش نبودم، درگیر کارهای شخصی خودم بودم، اما تنها احتمالی که میدم اینه که قاچاق شده باشه و برده باشنش به یک جای دیگه. 2 روز بعد پلیس خبر دستگیری 4 نفر رو در رابطه با گم شدن جاشلین اعلام کرد. 2 مرد و 2 زن. حالا این 4 نفر کیا بودن؟ مادر خود جاشلین یعنی کلی، دوست پسرش جکن، یکی از دوستاشون و یک درمانگر سنتی. هر 4 نفر رو بردن برای بازجویی. یک بازجویی بسیار طاقت فرسای 36 ساعته انجام دادن و در نهایت 2 اعتراف به دست آوردن. پلیس ها فهمیدن جاشلین برای موتی کیلینگ فروخته شده بوده. موتی توی جنوب آفریقا در واقع به معنی دارو یا طب سنتیه، اما خب توی بعضی از باورهای خطرناک و مجرمانه این موتی معنا و مفهوم خیلی بدی داره. در واقع از بدن انسان برای طلسم، قدرت، پول یا شانس استفاده میکنن و پلیس الان فهمیده که جاشلین به یک درمانگر سنتی فروخته شده بوده. چرا؟ چون جاشلین چشمهای روشن و پوست روشن داشته و برای آدمها خاص حساب می شده. یه سریا بودن که میخواستن از این کودک به خاطر زیباییش برای جادوی سیاه استفاده کنن. و نکته بسیار دردناک اینجاست که جاشلین برای مبلغی حدود $1000 فروخته شده بوده. اون 3 نفر دیگه‌ای که پلیس دستگیر کرده بود و داشت ازشون بازجویی میکرد، به پلیس میگن که کلی مسترمایند کل این داستانها و اتفاقات بود. کلی خودش مستقیم تمام کارها رو انجام نداده، اما تمام برنامه ها رو ریخته. میگن که کلی گفته بود که جاشلین رو ببریم پیش یک درمانگر سنتی. جکن هم از اون ور میگه که درمانگره قرار بوده پول رو مستقیم به خودش بده، اما وقتی که من پول رو خواستم درمانگر بهم گفت که نه، من معامله رو عقب با کلی انجام دادم. اون دوستشونم که دستگیر شده بود جزئیات بیشتری اضافه کرد و گفتش که وقتی جاشلین تحویل داده شد یک مرد دیگه هم اونجا بود. یه مرد غریبه، من نمیشناختمش و یک تیشرت قرمز تنش بود. قرار بود من هم سهمی بگیرم چون من هم توی این معامله دست داشتم و فرداش برگشتم خونه همون درمانگره تا پولی که بهم قولش داده بودن رو بگیرم، اما خب هیچ وقت به من پول ندادن. برسیم به 7 مارچ.
هر 4 مظنون برای اولین بار توی دادگاه حاضر شدن و به طور رسمی به قاچاق انسان و آدمربایی متهم شدن. بیرون دادگاه هم وضعیت افتضاح بود. معترضها همه عصبانی بودن، جمع شده بودن برای جاشلین عدالت می‌خواستن و تو خود شهر همچنان مردم داشتن تلاش می‌کردن که بتونن این کودک رو پیدا کنن. چون با وجود تمام این حرف‌ها هنوز هیچ جواب قطعی برای اینکه به طور دقیق چه اتفاقی برای جاشلین افتاده وجود نداشت. هیچ جسدی در کار نبود، هیچ جوابی هم نبود که جاشلین وقتی به اون جادوگر تحویل داده شده کجا رفتن. حتی اون مرد عجیب با تیشرت قرمز که جاشلین رو با خودش برده بود هیچ وقت پیدا نشد و ما حتی مطمئن نیستیم که آیا واقعا این آدم واقعی بوده یا فقط توی بازجویی آدم‌ها از خودشون در برده بودن. اما اگر جاشلین واقعا توی مراسم موتی قربانی شده باشه، چه اتفاقی ممکنه براش افتاده باشه؟ چیزی که میخوام براتون تعریف کنم شنیدنش قراره خیلی سخت باشه، مخصوصا اگر بچه دارید یا به بچه‌ها علاقه دارید. پس اگر که خیلی روحیه حساسی دارید میتونید یک مقدار این بخش رو بزنید جلو. قتل‌های موتی قتل‌هایی هستن که برای برداشتن اعضای بدن انجام میشن و از این اعضای بدن توی جادوگری و بلک ماجیک استفاده میکنن. قربانی انسانی که انتخاب میشه اکثر مواقع کودکان هستن، به خاطر اینکه جادوگرها معتقدن کودکان هنوز معصومن، پاکن و خب هدف خیلی خوبی ان برای اونا. این باور وجود داره که هر چقدر قربانی سنش کمتر باشه پاکتره و یک جادوی قدرتمندتری رو میتونه به ما بده. اما بخش دارک اینجاست. قربانی هایی که توی مراسم موتی شرکت داده میشن به وحشتناکترین شکل ممکن آزار میبینن و خیلی وقتها از دنیا میرن. بچه ها در حالی که هنوز زنده هستن قطع عضو میشن و این کار دلیل داره، به خاطر اینکه جادوگرها معتقدن این درد و وحشت باعث میشه قدرت قربانی کردن زیاد شه و اون جادوی کوفتی که میخوان در نهایت به دست بیارن خالص‌تر و قوی‌تر باشه و خیلی وقتها به وحشتناکترین حالتهای ممکن این قطع عضوها یا شکنجه ها رو انجام میدن که من واقعا بیشتر از این نمیتونم بازش کنم. اما فقط در این حد بهتون بگم که توی آفریقای جنوبی این مراسم غیر عادی یا نادر نیست. مثلا سال 2022 یه دختر 6 ساله به اسم بانته میشایان در حالی پیدا شد که به قتل رسیده بود و بدنش رو تیکه تیکه کرده بودن. اعضای بدنش رو به دستور یک درمانگر بریده بودن. مظنون‌ها بعدها اعتراف کردند که چند تا بچه دیگر رو هم برای موتی کشتن. اونم با دستمزدای بسیار پایین، فقط به خاطر یه سری اعضای خاص مثل رحم. وقتی که من داشتم این کیس رو بررسی می‌کردم با یک روانشناس جنایی روبرو شدم. روانشناس جنایی که بیشتر از 30 تا قتل موتی رو بررسی کرده و اصلا تخصص اصلیش روی چنین قتل‌هاییه. این روانشناس توضیح داده بود که این قتل‌های موتی 3 تا نقش اصلی داخلشون وجود داره. مثل یک مثلث میمونن که هر 3 تا نقش مهمن و باید باشن که این قتل‌ها اتفاق بیفته. و بخش تحقیقاتش برای من جالب و البته مهم و مربوط به این کیس پس بهتون میگم. اولین نقش یک مشتری خیلی پول داره، مشتری که دنبال قدرت بیشتر، ثروت بیشتر و یا حتی محافظته. بخش دوم درمانگر یا جادوگره که میاد اون مراسم رو اجرا میکنه، تجویز میکنه، یه سری کارها رو انجام میده. و بخش سوم قاتل هایی هستن که باید اون کارها رو بکنن. یعنی شخص درمانگر یا جادوگر ممکنه بیاد دستور بده، نسخه بپیشه که این کارو کنید با اون کودک، اون کارو کنید، ولی اونجوری نیست که خودش یک شیئی رو برداره و کودک رو به قتل برسونه. پس یک قاتل کننده این کار هم باید وجود داشته باشه. مشتری هم با اینکه پول داره میده، پول موتی رو داره پرداخت میکنه، ولی بیشتر وقتا دست خودش رو آلوده نمیکنه و خب این کار باعث میشه که پیگرد قانونی هم سخت شه دیگه. درمانگر هم اعضای بدن رو بر اساس خواسته مشتری انتخاب میکنه. حالا این خواسته میتونه برای درآوردن پول بیشتر باشه یا یک کسب و کار قوی‌تر و حتی ضد گلوله کردن مجرم ها. حالا یعنی چی؟ مثلا یه تاجر میره پیش جادوگر و میگه میخوام پولدارتر بشم یا بیزینسم خیلی قوی‌تر شه، بهتر کنه. جادوگرم میگه برای این کار به فلان عضو بدن نیاز داریم تا بتونم برات طلسم درست کنم. یا حتی یه سری آدم‌های خلافکار یا گنگسترها میرن پیش جادوگرها و بهشون میگن برای ما یک جادو و معجون و طلسم چیزی درست کن که ما بخوریم یا بتونیم به بدنمون بمالیم که ما رو ضد گلوله کنه. مثلا اگر با پلیس درگیر شیم دیگه گلوله بهمون اثر نکنه یا پلیس کمتر متوجه حضور ما بشه و واقعا به این چیزها باور دارن.
گفتیم قربانی ها معمولا نوزادها و کودکان هستن و بیشتر وقتها قاتلها اونا رو از نزدیک میشناسن. برای اینکه اینجوری پیدا کردن قربانی راحت تره، اینجوری دزدیدنش راحت تره و خیلی وقتها قربانی هایی رو انتخاب میکنن که باور دارن یک قربانی خوش شانسه یا زیباه، چون معتقدن اون زیبایی یا خوش شانس بودن قربانی میتونه به ما منتقل شه بعد از اینکه کشته شه. این به این معنا نیست که تمام درمانگرهای سنتی توی آفریقای جنوبی قتل‌های موتی رو قبول دارن و انجام میدن. نه، در واقع بیشتر درمانگرهای سنتی از این قتل‌های موتی متنفرن و حالشون به هم میخوره. اما خب یک سری ها هم انجام میدن و اکثر این جنایت‌های کثیف و تشریفات دارک برای رسیدن به ثروت و توی آفریقای جنوبی به خاطر فقر، به خاطر نابرابری آدم‌ها، جایگاه اجتماعی متفاوتی که دارن اتفاق میافته و متاسفانه همچنان هم ادامه داره. حالا که کامل فضای کیس رو درک کردیم و راجع به قتل‌های موتی بیشتر فهمیدیم، بریم به روز 13 مارچ. تمام اتهام‌ها از روی درمانگری که مربوط به مفقودی جاشلین بود برداشته میشه. دلیلش هم این بود که دادگاه گفت مدارکمون علیه این درمانگر کمه. اما تحقیقات هنوز تموم نشده و یک مظنون جدید وارد ماجرا میشه. یکی به اسم لورنتینا که همسایه کلی بود. این آدم بازداشت میشه و درست با همون اتهام‌های آدمربایی و قاچاق انسان روبرو بود. حالا یه ذره دیگه بریم جلوتر، به 21 اکتبر برسیم. الان دیگه نزدیک تولد 7 سالگی جاشلین شده. متهمات دوباره اومدن دادگاه، اما این بار یه اتفاق عجیب دیگه میافته و دولت تمام اتهامات لورنتینا رو پس میگیره. میدونید چرا؟ چون لورنتینا الان دیگه توی دادگاه قرار بود به طور رسمی شاهد دادگاه باشه. لورنتینا توی دادگاه میگه که کلی از همون آگوست 2023 نقشه فروش دخترش رو کشیده بود. لورنتینا میگه که کلی بهش خبر داده بود که یک درمانگر سنتی عاشق چشمهای روشن و سبز و پوست روشن جاشلین شده و خب برای این بچه پول پیشنهاد داده. نقشه اولیه این بود که جاشلین رو توی جنوری یا فب 2024 تحویل بدن. بعدش یه روز قبل از اینکه جاشلین غیبش بزنه، کلی و دخترش در حال رفتن به سمت ماشین سفید نزدیک خونه‌شون دیده شدن. لورنتینا در ادامه میگه یه زنی از ماشین پیاده شد، با کلی حرف زد، یه چیزی داد دستش، بعد اون دوتا برمیگردن خونه. همون شب کلی، جکن، اون دوستشون که مظنون بود و اون درمانگره، درباره سهمشون از پول فروش جاشلین با هم حسابی صحبت میکنن و روز بعدش وقتی کلی سر کار بود، جاشلین فروخته میشه. صبح همون روزی که جاشلین گم شده بود، کلی به جاشلین میگه که قرار نیست بری مدرسه. میگه لباس فرم مدرسه‌ت کثیف شده، واسه همین نمیتونی بری مدرسه. من هم پول ندارم که پودر ماشین لباسشویی بگیرم و لباست رو بشورم. یه سری از لباسای جاشلین رو میذاره توی کیفی و میره سر کار و جاشلین رو به جکن میسپاره. بعد از ظهر همون روز، جکن و 2 مظنون دیگه در حالی که بچه‌ها اونجا بودن داخل کلبه میشینن، مواد مخدر مصرف میکنن و بعد کلی برمیگرده خونه. جاشلین و اون کیف لباس‌ها رو برمی‌داره و پیاده راه میافتن، از خونه میزنن بیرون. چندین شاهد اونا رو دیده بودن که سوار یک ماشین سفیدی شدن، ماشینی که روز قبل هم اومده بود اونجا. کلی با جاشلین از خونه بیرون میزنه و چند دقیقه بعد تنها برمیگرده و شروع میکنه نقش یک مادر نگران رو بازی کردن. از همسایه‌ها کمک میخواد، گزارش میده که هیچ کس خونه نبوده، جاشلین گم شده، نمیدونم کجاست و در واقع همین اعتراف‌های لورنتینا به پلیس بود که باعث شد این کیس حسابی باز شه و همه چیز قشنگتر مشخص شه. لورنتینا تعریف کرد که چطور کلی با یک جادوگر ملاقات کرده. کلی بهش گفته بوده به خاطر مشکلات مالی خودش مجبور شده که با این معامله موافقت کنه. ولی خب به احتمال زیاد تمام این معامله ها به خاطر پول مواد بوده. لورنتینا توضیح داد که چطور قرار بوده به اونم پول بدن تا دهنشو ببنده. و ببینید همه مظنونین با هم رفیق بودن و همشون حسابی درگیر اعتیاد بودن و همشون هم شیشه مصرف می‌کردن. لورنتینا توی دادگاه میگه که اولش دروغ گفته به خاطر اینکه تمام این اتفاقها خیلی یهویی افتاده و موقعی هم که این اتفاق افتاده بود هایی بوده. با خودش فکر کرده که اینا توهم منه یا واقعا همچین اتفاقایی نیفتاده یا اون جوری که من دارم میبینم نیست، به خاطر اینکه من هایم. بعدش که با چشمای خودش دیده جاشلین رو به زور انداختن توی یه ماشین سفید و با یک غریبه‌ای رفته، خیلی ترسیده و خب اون موقع فهمیده که نه، هیچ کدوم این اتفاقا الکی نبوده. اما خب همه با این شهادت قانع نشدن. اول از همه این که اینا همش در حد حرف بود
بود و مدارک محکمی برای هیچ کدوم از این ادعاها وجود نداشت. و فراموش نکنیم که این آدم‌ها همه مصرف کننده های مواد مخدر بودن، پس هیچ جای تعجبی نداره که انقدر راحت به هم دیگه پشت کنن و خب گاهی هم متاسفانه دروغ بگن. مورد دومم این که هنوز هیچ مدرک محکمی از اینکه جاشلین کجاست وجود نداشت. نه دی ان ای بود، نه اثر انگشت و نه هیچ ردی ازش. جاشلین هنوز پیدا نشده بود، نه زنده و نه مرده. در ادامه دادگاه‌ها جکن ادعا کرد که من شکنجه شدم و اون اعترافاتی که کردم غیر قابل قبوله. پلیس در واقع من رو انقدر شکنجه داده تا بتونه اعتراف دروغ از من بگیره. میگه که 5 تا مرد توی اداره پلیس بودن و من رو حسابی کتک زدن. باز دوباره برای این بخش از حرف جکن هم هیچ مدرکی وجود نداره. آیا پلیس ها واقعا گاهی توی آفریقای جنوبی اینجوری اعتراف میگیرن؟ بله. آیا جکن هم میتونه دروغ گفته باشه؟ بله. الان بیشتر از 1 ساله که جاشلین گم شده. هنوز پیدا نشده. معلوم نیست چی سر این بچه اومده. پروندهش رفته دادگاه ولی خب هیچ کس نمیدونه جاشلین کجاست. obviously کلی، جکن و تمام مظنون‌هایی که توی این کیس وجود داشتن خودشون رو از تمام اتهامات بیگناه دونستن. اتهاماتی شامل آدمربایی و قاچاق انسان. تمام مدت داشتن پافشاری میکردن که نه ما نمیدونیم چه اتفاقی برای جاشلین افتاده و تمام اتهاماتی که دارن اطرافیان بهمون میزنن دروغه. از اون طرف فشار روی قاضی و دولت خیلی داشت زیاد میشد و میدونستن که هر چی سریعتر باید این پرونده رو ببندن، چون هر چقدر که بیشتر داره این ماجرا کش پیدا میکنه مردم عصبانی تر میشن و مردم عصبانی خوب نیستن توی یک جامعه و ممکنه خطرناک باشن برای دولت ها. اما خب واقعا جمع کردن چنین پرونده‌ای بدون هیچ سرنخ محکمی سخت بود. حتی دادستان بیشتر از 30 تا شاهد میاره و خب تیم دفاع هم تمام مدت سعی میکرد که اعتبار تمام این شهادت ها رو زیر سوال ببره. معلم جاشلین ادنا یکی از شاهدها بود. میگه که کلی یه روز بعد از گم شدن جاشلین به من زنگ زد و گفتش که یک مردی باهاش تماس گرفته و گفته که جاشلین توی یک کانتینر روی یک قایقه و داره به سمت غرب آفریقا میره. گفت که باید سریع دست به کار شیم. اما خب من نمیدونستم باید چی کار کنم و بعد از اون دیگه با کلی صحبت نکردم. ادنا توی دادگاه میگه که زودتر از این حرفا رو نزدم به خاطر اینکه واقعا میترسیدم مردم محلی بیان منم بکشن. اما وکیل کلی ادعای ادنا رو رد کرد و گفت ادنا صحبت‌های کلی رو اشتباه متوجه شده بوده. و ببینید من دارم خیلی دادگاه‌ها رو براتون خلاصه میکنم. دادگاه‌های این کیس جزو دادگاه‌های بسیار بسیار جنجالی بوده. مردم همه پیگیر ماجرا بودن، اما خب من سعی کردم حاشیه‌ها رو کم کنم تا برسیم به 2 می 2025. قاضی حکم نهایی رو اعلام کرد. guilty. هر 3 تا متهم یعنی جکن، کلی و اون دوستشون به جرم آدمربایی و قاچاق انسان محکوم شدن و مجرم بودن. این 3 نفر میرن زندان، اما تا به همین امروز جاشلین پیدا نشده، نه زنده و نه جسدش. ولی با وجود اینکه جاشلین پیدا نشد و هیچ مدرک پزشکی قانونی هم وجود نداشت که نشون بده جاشلین از دنیا رفته و مرده، قاضی اعلام کرد که دولت به اندازه کافی تونسته مدارک جمع کنه و ثابت کنه که جاشلین معامله شده و آزادیش ازش گرفته شده. آزادیش به صورت غیر قانونی سلب شده. یکی دیگه از اتفاقایی که توی این کیس افتاد این بود که مردم چند وقت بعد کلبه کلی رو کاملا آتیش زدن و با خاک یکسانش کردن. دلیلش هم این بود که محلی ها عصبانی بودن و دلشون جواب میخواست. محلی ها میخواستن بدونن سر جاشلین چی اومده و معتقد بودن که کلی میدونه سر جاشلین چی اومده اما حرف نمیزنه. قاضی به همه مجرمین حبس ابد برای قاچاق انسان و 10 سال هم برای آدمربایی بهشون داد. اما میدونید عجیب ترین بخش این کیس از نظر من چیه؟ دادگاه الان تموم شده. متهم ها رفتن پشت میله های زندان، هر کدوم حبس ابد دارن و قرار نیست هرگز آزاد شن. اما حتی یک نفرشون هم کم نیاورده و اعتراف نکرده به اینکه واقعا چه اتفاقی افتاده. حتی حاضر نشدن با پلیس معامله کنن، با وجود اینکه حبس ابد دارن و ما زیاد دیدیم چنین معامله هایی توی کیس ها زیاد اتفاق میفته، اما حاضر نشدن این کارو کنن. حاضر شدن برن زندان، حبس ابد بگیرن اما معامله نکنن با پلیس تا واقعیت رو بگن. یه سریا هستن که معتقدن برای کلی پاپوش دوختن و کل این ماجرا قرار بوده جور دیگه‌ای پیش
بره، اما خب چون کلی مادر این بچه بوده مجبور شده که همه تقصیرها رو گردن بگیره. میگن که درسته کلی درباره فروش دخترش حرف زده، اما آیا واقعا میخواسته این کار رو تا تهش انجام بده؟ شاید های بوده و این صحبت ها رو کرده. آدم موقعی که مواد میکشن حرفهای عجیب یا حتی ترسناک زیاد میزنن. به هر حال خیلی تلخه که ما نمیدونیم چه اتفاقی برای جاشلین افتاده و این خیلی ماجرا رو عجیب میکنه. متهم‌ها حبسشون رو گرفتن اما هنوز هیچ اثری از قربانی نیست. چیزی هم که دادگاه روشن کرد این بودش که جاشلین گم نشده، یعنی این مدلی نبود که این بچه از خونه بزنه بیرون و دیگه پیداش نکنن، بلکه رسما جاشلین رو فروختن به آدم‌های دیگه. کیس قاچاق با کیس گم شدن یک شخص خیلی فرق میکنه. ممکنه جاشلین بعد از فروخته شدن وارد یک شبکه قاچاق یا سوء استفاده شده باشه و شاید هنوز جای زنده باشه. از طریق دریا خیلی راحت میتونن کودکان رو توی این مناطق قاچاق کنن. حتی ممکنه از طریق مرزهای آبی از کشور خارج شده باشه. برای همین اون K9 یونیتس نتونستن هیچ وقت ردش رو توی خشکی پیدا کنن. یه حالتی بود که انگار بوی جاشلین اصلا محو شده بود دیگه، نمیتونستن ردی ازش ببینن. و خب تو بیانست این از نظر احساسی همون چیزیه که آدم‌ها و خانواده‌ها و کسایی که جاشلین رو یا قربانی رو دوست دارن خیلی دلشون میخواد که به این واقعیت بچسبن، چون تا زمانی که جسدی پیدا نشه امید آدم‌ها از بین نمیره. اما اگر واقع بینانه بخوایم نگاه کنیم، تا به امروز هیچ مدرک رسمی منتشر نشده که ثابت کنه جاشلین زنده است و داره یه جا نگهداری میشه و گیر افتاده. ممکن هم هست جاشلین واقعا از دنیا رفته باشه، برای همون کارهای مربوط به جادو و قربانی کردن به قتل رسونده باشنش و خب مدارک رو هم از بین برده باشن. کسایی که بارها این کار رو انجام دادن براشون کاری نداره مدارک رو از بین ببرن. اگر این تئوری درست باشه، دلیل اینکه هیچ وقت جسدی پیدا نشد اینه که خب توی این آیین‌های دارک اعضای بدن به طور کامل نابود میشه، تکه تکه میشه و برای طلسم ها استفاده میشه و خب یک بدنی که تیکه تیکه شده پیدا شدنش خیلی سخت‌تر از بدنیه که هنوز کامل مونده. حتی بعضیا میگن ممکنه جاشلین در اثر بی‌احتیاطی مادر و دوست پسر مادرش مرده باشه و همه این داستان‌ها سرپوش باشه. بعضیا داستان جادوگر و قاچاق رو فقط یک نمایش میبینن و باورشون اینه که کلی و جکن اون روز به خاطر مصرف بالای شیشه تو حال خودشون نبودن و یک بلای سر بچه آوردن یا یک بلای سر بچه اومده. چون وقتی آدم‌ها تا این سطح درگیر اعتیاد میشن هر اتفاقی ممکنه بیفته. ممکنه خودشون بزنه به سرشون و یک آسیبی به اطرافیان برسونن. ممکنه انقدر بیخیال بشن، خود بی خود بشن که یک اتفاقی برای بچه بیفته. برای مثال بچه میتونه بر اثر یک ضربه از دنیا رفته باشه یا مسمومیت همون مواد مخدری که اینا داشتن مصرف میکردن بهش دست داده باشه و بعدش برای اینکه قتل عمد نیفته گردنشون جسد رو بردن یه جای خیلی دور خاک کردن و تظاهر کردن که جاشلین مفقود شده. اما وقتی که دیدن پلیس داره بهشون بیشتر و بیشتر نزدیک میشه، شایعه فروش جاشلین به جادوگرها رو آوردن وسط تا بتونن مسیر تحقیقات رو منحرف کنن با امید اینکه شاید جرم کمتری بیفته گردنشون. از اون طرف یه چیز دیگه هم خیلی فکر منو توی این کیس درگیر کرده، اونم این که شاید آدم‌های کله گنده تری توی اون محله و داخل این کیس دخیل بودن. آدم‌هایی که از کلی به عنوان یک مهره سوخته استفاده کردن. کلی رو تهدید کردن که اگر حرفی بزنی ما بقیه بچه‌هات رو هم می‌کشیم. اصلا احتمال غریبی نیست، چون سکوت کلی و جکن توی زندان واقعا عجیبه. اینکه هیچ کدوم تا به همین امروز که ما داریم راجع به این کیس صحبت میکنیم حاضر نشدن دهن باز کنن و حرف بزنن. این خیلی عجیبه. واقعا نمیدونیم سر این بچه چی اومده. تنها چیزی که میبینیم اینه که این کیس بوی تعفن و بوی بیرحمی میده. بوی آدمهای خشنی رو میده که اصلا نباید توی این دنیا زندگی کنن و حضورشون دنیا و جامعه رو برای بقیه ناامن کرده. تو آفریقای جنوبی به طور میانگین سالی 1700 تا بچه گزارش داده میشه که گم شدن. با اینکه این کیس کلی توجه رسانه ها رو به خودش جلب کرد، اما بیایید به اون همه بچه‌ای فکر کنیم که هیچ وقت پیدا نشدن و تا وقتی که دقیق نفهمیم چه اتفاقی برای جاشلین افتاده، این کیس از نظر من هیچ بویی از عدالت نبرده. مرسی که تا اینجا همراه هم بودید. اگر پرونده های جنایی رو دوست دارید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای قبلی هم سر بزنید. من یک عالمه ویدیوی جنایی براتون کاور کردم و حتما برام کامنت بذارید. شما چی فکر میکنید؟ شما فکر میکنید سر جاشلین چی اومده؟ با کدوم تئوری موافقید؟ با کدوم بخش بیشتر موافقید؟ نظرتون راجع به مادرش کلی چیه؟ خیلی دلم میخواد کامنتاتون رو بخونم. و دلیل اصلی که این کیس رو انتخاب کردم
همون چیزی که عقب‌تر هم گفتم، اینکه سالیانه به طور میانگین 1700 تا بچه توی آفریقای جنوبی گم میشه و این رو در نظر بگیرید که این آمار معمولاً بیشتره. خیلی ها اصلاً آشنایی این رو ندارن که مثلا اگر بچه‌شون گم شد میتونن برن به یک مقامی بگن. خیلی ها این کار رو نمیکنن. خیلی ها اینقدر درگیر زندگی ان که اصلا میگن حالا یه بچه‌مون هم کم شد دیگه ولش کن. یعنی میخوام بگم آمار مفقودی‌ها همیشه 100% درست نیست توی چنین مناطقی و خیلی بیشتره. اما ما همین سالیانه 1700 تا کودک رو هم که حساب کنیم واقعا عدد بزرگیه و اون بخش پرونده خیلی برای من ناراحت کننده بود که اکثر کسایی که این کودکان رو میدزدن تا قربانی چنین مراسم‌هایی کنن عزیزان و اطرافیانشونه. البته ما اینو تو موارد دیگه هم توی کیس‌های قبلی بررسی کردیم. اکثر کودکان توسط نزدیکان و آدم‌هایی که دور و برشون جزو خانواده، همسایه، دوست اینجور چیزا هستن مورد آزار و اذیت قرار میگیرن. ما تصورمون همیشه اینه که بیشتر مواقع یه غریبه رنده میاد و مثلا کودک رو میدزده یا بهش یک آزاری میرسونه، اما واقعیت اینه که بیشتر مواقع این اتفاقها از سمت نزدیکای آدم میفته، چون خود اون کودک از ابتدا داره از خانواده‌اش یاد میگیره که به غریبه ها اعتماد نکن، پس این کار رو برای یک آدم غریبه سخت میکنه. اما آدم‌هایی که دور و برش هستن و جزو دایره دوستا و خانواده حساب میشن راحت تر میتونن به اون کودک نزدیک شن، راحت تر میتونن گولش بزنن، راحت تر میتونن بهش تعرض کنن یا هر کار کثیف دیگه ای که واقعا دیگه دوست ندارم راجبش صحبت کنم. بارها گفتم، بازم میگم، من یکی که تصمیم گرفتم چایلد فری باشم و خیلی خوشحالم که قرار نیست بچه‌ای توی این دنیا بیارم. اما اگر شما کودک دارید یا تصمیم دارید که فرزند آوری کنید، خیلی مواظب کودکانتون باشید، حتی در برابر آدم‌های نزدیک زندگیتون. بازم ممنونم که تا همینجا حرفای منو گوش دادید. من باید برم غذای چارلی رو بدم. اونجا نشسته زل زده به روح من. یه ربع از تایم غذاش گذشته و فکر کنم اگر تا چند دقیقه دیگه غذاشو ندم تو ویدیوی بعدی چارلی میشینه و روش این که چجوری منو به خاطر غذا ندادنش کشته بیاد براتون تعریف میکنه. یعنی اصلا راجع به غذا شوخی نداره، خیلی فودیه. پس من برم جون خودمو سیو کنم، غذای چارلی رو بدم، اون روش بالا نیاد و یادتون باشه که برای من کامنت بذارید. تو ویدیوهای بعدی میبینمتون.